تهران، سحرگاه 23 خرداد. همزمان با هدفگیری شبکه فرماندهی عالی و حذف چندین فرمانده ارشد سپاه، یکی از پیچیده‌ترین عملیات نظامی اسرائیل در ایران آغاز شد. عملیاتی برای خاموشی کامل سامانه‌های پدافندی ایران به منظور گشودن مسیر پرواز جنگنده‌های اسرائیلی به قلب کشور. رزمایش مشترک پدافند هوایی اقتدار 1403 را با نام مبارک حضرت امیرالمومنین علی علیه السلام آغاز می‌کنیم. سامانه‌های پدافندی ایران از اس-300 روسی تا باور 373 سوم خرداد، تورم-1، مرصاد و زوبین سالها به عنوان سپر نفوذناپذیر آسمان ایران تبلیغ شده بودند. میلیاردها دلار هزینه شده بود. مانورهای تلویزیونی و تبلیغات گسترده صورت گرفت و فرماندهان نظامی بارها مدعی اشراف کامل بر حریم هوایی ایران بودند. در شرایط کاملا واقعی، در مناطقی که میتواند مورد طمع دشمنان باشه و برابر سناریوهای محتمل تهدیدات احتمالی دشمنان، این تمرین و این رزمایش واقعی داره انجام میشه. هدف در 57 کیلومتری با موشک صیاد 2 منهدم می شود. اما عملیات اسرائیلی‌ها با نام طلوع شیران نه تنها به این شبکه نفوذ کرد، بلکه آن را ظرف 48 ساعت فرو پاشاند. تلاش داشتند با دور ماندن از رادارهای شناسایی به مرکز غنیسازی نطنز حمله کنند، با دفاع هوایی سپاه نابود می شود. اما دقیقاً چه اتفاقی افتاد؟ سالها پیش از این حمله موساد و اطلاعات ارتش اسرائیل شبکه‌ای چند لایه در عمق خاک ایران طراحی کرده بودند. از جمله انبار تسلیحات در نزدیکی سامانه‌های موشکی را از پیش جاسازی کرده بودند، پهپادها و پرنده‌های انتحاری در داخل خاک ایران تولید کردند و نفوذ مستقیم به سیستم‌های امنیتی جمهوری اسلامی انجام دادند. با فرارسیدن ساعت 0 موج اول عملیات آغاز شد. رادارهای اصلی یکی یکی خاموش شدند بدون آنکه بدانند از کجا هدف قرار گرفتند. ویدیویی که ارتش اسرائیل در نخستین روز جنگ منتشر کرد، عوامل نفوذی موساد را در حال هدفگیری 2 سایت راداری به نام‌های نجم و طبس نشان می‌داد. پس از آن تصاویری از انهدام رادارهای راهبردی همچون نظیر، سپهر، کاوش و مطلع الفجر و سامانه‌های نظیر 3 خرداد، مرصاد و تورم-1 منتشر شد. طبق آمار رسمی ارتش اسرائیل در همان ساعات ابتدایی بیش از 70 سایت پدافندی جمهوری اسلامی نابود شد. تصاویر شهروند خبرنگاران از سوختن سایت راداری سوباشی در همدان، یکی از حیاتی ترین رادارهای غرب ایران، به خوبی ابعاد فاجعه را نشان می‌دهد. سوباشی نقشی کلیدی در رهگیری اهداف در غرب کشور داشت. در نتیجه جنگنده‌های رادارگریز F-35، F-15 و F-16 اسرائیل بدون هیچ مقاومتی بر فراز تهران و اصفهان ظاهر شدند. پدافند فلج شده بود. نه فرمانی صادر می‌شد، نه هدفی شناسایی. در عمق ماجرا، جنگ الکترونیک و عملیات سایبری سامانه‌های هدایت و فرماندهی پدافند را از کار انداخته بودند. از اهواز تا تبریز، از اصفهان تا تهران، نه تنها سامانه‌ها بلکه قابلیت واکنش فوری ایران نابود شد. تکیه ویژه بر اطلاعات سامانه‌های پسیف، این تنها جنگی در آسمان نبود، بلکه نمونه‌ای بی سابقه از هماهنگی میان جاسوسان، نیروهای ویژه و نیروی هوایی بود. مدلی از جنگ ترکیبی که پدافند ایران هیچ دفاعی در برابرش نداشت.
با حذف شبکه یکپارچه پدافند، نزدیک به 100 هدف استراتژیک مورد حمله قرار گرفت. سایت‌های هسته‌ای، مراکز فرماندهی سپاه، ایستگاه‌های ارتباطی، پایگاه‌های پرتاب موشک و سایت‌های زیرزمینی. در کمتر از 2 روز اسرائیل کنترل کامل آسمان ایران را در اختیار گرفت و مسیر عبور امن جنگنده‌های خود را از مرزهای شمال، مرکز و جنوب ایران تثبیت کرد. اینجا بولوار نماز مشهد، پدافند ارتش رو شدت حملات از روز سوم به بعد با گسترش هدفگیری به مشهد و بیرجند نتیجه مستقیم نابودی پدافند ایران بود. حتی جمهوری اسلامی قادر به فعالسازی پدافند در سایه بر پایه سامانه‌های دوش پرتاب و استتاری هم نبود. پهپادهای اسرائیلی ساعتها بر فراز آسمان ایران پرواز کردند بدون اینکه پدافند واکنشی نشان دهد. کار به جایی کشید که بمب‌افکن‌های آمریکایی هم بدون هیچ مزاحمتی تا مرکز ایران رفتند، تأسیسات فردو را بمباران کردند، به پایگاه‌های خود بازگشتند، در حالی که پدافند جمهوری اسلامی حتی متوجه ورودشان هم نشد. امروز با قاطعیت میتوان گفت پدافند هوایی جمهوری اسلامی دیگر وجود خارجی ندارد. به قول نظامیان غربی یک ببر کاغذی از آب درآمد و به قول ما ایرانی‌ها کوه موش زایید. حالا 3 پرسش حیاتی پیش روی ملت ایران است. آیا بازسازی این پدافند ممکن است؟ چقدر باید هزینه شود؟ و آیا اسرائیل اساساً اجازه چنین بازسازی را خواهد داد؟ تجربه سوریه، لبنان و عراق نشان می‌دهد پاسخ منفی است. لااقل تا جمهوری اسلامی سر کار است، چنین نخواهد کرد. پس سرنوشت آسمان رها شده ایران چه خواهد شد؟ جز تغییر عامل تحقیر، راهی برای پایان تحقیرهای بی‌پایان باقی نمانده. مغز انسان پراکنده و پاشیده میشه در مقابل این سوالات.